دیابت یکی از اون بیماری‌های خیلی شایع در ایرانه که اگه خوب کنترل نشه باعث آسیب به چشم و کوری میشه، باعث آسیب به کلیه و نیاز به دیالیز میشه، از اون طرف باعث زخم پای دیابتی میشه و در نهایت باعث سکته و مرگ میشه. تو این ویدیو میخوایم این سوال جواب بدیم که آیا دیابت قابل برگشت و درمان قطعی هست یا نه؟ جواب به این سوال هم آره هست هم نه که بهش میپردازیم. خب اول از همه باید در نظر بگیرید ما انواعی از دیابت داریم که دو نوع معروفش دیابت نوع 1 و دیابت نوع 2 هست. دیابت نوع 1 جزء بیماری‌های خود ایمنی تقریبا محسوب میشه و به این صورت هست که بدن یا پانکراس بدن دیگه نمیتونه انسولین تولید کنه، به خاطر اینکه اون سلول‌های بتای پانکراس دیگه توانایی تولید انسولین ندارن و نیاز هست که فرد مادام العمر از انسولین استفاده کنه و مادام العمر تحت درمان باشه. پس اون بحث درمان پذیر بودن کامل دیابت شاید بیشتر بحثمون دیابت نوع 2 باشه. دیابت نوع 2 بدن انسولین تولید میکنه ولی اون انسولین شاید کافی برای بدن نباشه یا اون کفایت کافی رو برای ورود به سلول های بدن نداشته باشه و داروهایی هم که میدن در همین راستا هست. یعنی اگه بدن انسولین کافی نداره میان بهش انسولین اضافی میدن و اگر اون انسولین خوب کار نمیکنه میان یک سری کمک کننده هایی به بدن میدن که این انسولین بتونه بهتر اثر کنه. ولی دقت کنید هر دیابت نوع 2 هم قابل درمان یا برگشت کامل نیست. بیشتر این شانس برای افرادی وجود داره که حالا پردیابت هستن یا در مرحله پیش از دیابت هستن یا برای افرادی هست که در اوایل تشخیص دیابت هستن. این افراد اگه بتونن یک سری اصول رو رعایت کنن میتونن باعث بشن که دیابت و قند خونشون خیلی خوب کنترل بشه. اینکه فرق دیابت و پردیابت چیه و هر کدوم باید چه اصولی هم رعایت کنن که ما یه ویدیو جداگانه داریم، لینکش رو توی دیسکریپشن قرار میدیم. ولی به طور کلی کسی که میخواد دیابتش رو کنترل کنه باید سعی کنه چند تا اصول خیلی مهم رو رعایت کنه. اول از همه باید سعی کنه اون داروهایی که پزشک براش تشخیص داده رو حتما استفاده کنه و خودسر داروی قطع نکنه، چرا که بخشی از روند درمانش است. دوم باید سعی کنه حتما یک برنامه ورزشی منظم رو در طول هفته برای خودش انجام بده. حالا یا روزانه نیم ساعت ورزش کنه، ورزش‌های مثل پیاده روی، حالا دویدن، شنا، طناب زدن، یا اینکه 150 دقیقه در هفته رو بیاد ورزش‌های منظم دیگه‌ای کنه. یعنی 2 جلسه در هفته بره مثلا باشگاه یا 3 جلسه بره استخر. اینها کمک میکنه که یک برنامه ورزشی منظم داشته باشه و بدن متابولیسمش رو افزایش بده. در خصوص اینکه ما چه ورزش‌هایی انجام بدیم که برای کنترل قند خون بهتر باشه، باز ما ویدیو جداگانه داریم، لینکش رو توی دیسکریپشن قرار میدیم، دوست داشتین اون رو ببینید. ولی کلا ورزش‌هایی که بیشتر هوازی هستن، یعنی ورزش‌های مثل حالا راه رفتن، دویدن، شنا، اینا خیلی میتونه کمک کننده باشه. در کنار اون عادت غذایی و رعایت نکات غذایی هم بسیار بسیار کمک کننده است و کمک میکنه که شما قند خونتون رو کنترل کنید. چه برنامه غذایی هم رعایت کنیم که اصلا ما پلیلیست داریم و لینک پلیلیست هم براتون توی دیسکریپشن قرار میدیم. ولی به طور کلی اینو در نظر بگیرید که رژیم غذایی دیابتی یک رژیم غذایی است که پروتئین لخم زیادی داره، یعنی مثلا منابع مثل گوشت سفید لخم یا مثلا تخم مرغ و اینهای بالایی داره. از اون طرف غلات کامل داره، یعنی نان کامل داره، برنج کامل داره، سبزیجات غیر نشاسته‌ای مثل سبزی خوردن، مثل سبزیجات خورشتی زیادی داره و از اون ور میوه‌های خوب داره که در خصوص اینکه چه میوه‌ای برای دیابت خوبه یا نه باز ما 2-3 تا ویدیو داریم، لینکش رو توی دیسکریپشن قرار میدیم. این کلیاتی که بهتون گفتیم اگه رعایت کنید کمک میکنه رفته رفته هم وزنتون به یه وزن ایدئالی برسه، هم پاسخ بدن شما به انسولین بهتر بشه و نیاز به داروهاتون کمتر بشه. اینجا هست که دیگه ما میگیم دیابتتون برگشته و تقریبا درمان شده. ولی دقت کنیم وقتی میگیم درمان شده منظور درمان قطعی نیست، بلکه منظور کنترل هست. یعنی اگه شما باز این اصول رو ول کنید و باز برید قند و شیرینی بخورید و وزنتون بره بالا، باز همون داستان رو داریم و خب ممکنه شما نیاز به دارو باز پیدا کنید. به خاطر همین که بهتره شما این تغییر سبک زندگی رو اصلا توی برنامه زندگیتون قرار بدید تا دیابتتون اصطلاحاً قابل درمان قطعی باشه.